Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez super bien. سلام به همگی، امیدوارم حالتون کلی خوب باشه. من الهه یزدی هستم با یک ویدیو اخبار دیگه در خدمت شما. Les actualités. اخبار فرانسه. Aujourd'hui, c'est lundi 24 mai 2021. تاریخ امروز دوشنبه 24 می سال 2021. بریم سراغ خبر اول. La première actualité. Avion détourné par la Biélorussie qui roman Protasevich, l'opposant arrêté à Minsk. avion به معنی هواپیما، دتورنه به معنی ربوده شده. دتورنه اگر اغ داشته باشه آخرش و اون اکسان بالای نباشه به معنی ربودن هست که برای هواپیما هم به کار میره. میگه هواپیمای ربوده شده توسط بلاروس. و این شخص کیه که اپوزان مخالف عقته و دستگیر شده در مینسک. Âge de 26 ans, à peine l'opposant biélorusse. Roman Protasevich arrêté dimanche après l'atterrissage forcé à Minsk de son avion à destination de la Lituanie. Milite depuis bientôt 10 ans contre le régime d'Alexandre Loukachenko. En novembre dernier, un mandat d'arrêt avait été émis contre lui, les autorités lui reprochant d'être impliqué dans une activité terroriste. و این مخالف بلاروسی که رومان پروتاسوویچ هست میگه به زور سنش به 26 سال میرسه. اپن یعنی به زور و به زحمت. عقته دستگیر شده دیمانش یک شنبه بعد از اتقیساژ یعنی فرود فخصه اجباریش در مینسک. هواپیماش که به مقصد دستیناسیون یعنی مقصد لیتوانی بوده یک فرود اجباری داشته که بعد از 10 سال حدود 10 سال مبارزه و فعالیت علیه رژیم الکساندر لوکانچنکو و بالاخره این رو دستگیر کردن. در ماه نوامبر گذشته یک حکم دستگیری امانددقه یعنی یک حکم دستگیری علیه اون صادر شده و مقامات اتوریته به معنی مقامات هست. مقامات و سران اون رو اومدن محکوم کردن به دست داشتن در فعالیت‌های تروریستی. La deuxième actualité. خبر دوم. Propos sur la police. Gérald Darmanin porte plainte contre Audrey Pulvar et inversement. La tête de liste socialiste pour les régionales en Île-de-France, Audrey Pulvar, porte plainte lundi contre Gérald Darmanin, lui-même candidat dans les Hauts-de-France. Le ministre de l'Intérieur avait annoncé dimanche avoir attaqué l'ex-journaliste en justice pour des propos diffamatoires envers la police. Il s'appuie également sur une vidéo dans laquelle Audrey Pulvar dénonce le racisme dans la police. خب میگه اظهاراتی راجع به پلیس که ژرالد درمنا اومده شکایت کرده علیه اودره پولور انورسومان یعنی و بالعکس. میگه سردسته و رئیس این سوسیالیست ها در مناطق ایل دو فرانس که اودره پولور اومده شکایت کرده دوشنبه علیه ژرالد درمنا که خودش هم کاندیدا هست در مناطق شمالی فرانسه و وزیر کشور اومده محکوم کرده دیمانش یک شنبه یک روزنامه نگار سابق رو در دادگاه به جرم حرفا و اظهارات افتراآمیزش دیفاماتوار یعنی افتراآمیز علیه پلیس که همچنین اشاره میکنه و تاکید داره روی یک ویدئویی که در اون اودره پولور اومده محکوم کرده پلیس رو به راسisme یعنی نژاد پرستی و تبعیض نژادی. L'actualité suivante. Des milliers de personnes ont à nouveau manifesté en France en soutien aux Palestiniens. میگه هزاران نفر دوباره اومدن تظاهرات کردن در فرانسه در حمایت از فلسطینی ها. Paris, Lyon, Lille, Strasbourg, des cortèges ont défilé samedi dans les routes de plusieurs villes françaises en soutien à la Palestine au lendemain de l'instauration d'un fragile cessez-le-feu entre Israël et le Hamas dans un conflit qui a fait pour l'heure 260 morts. Les manifestants ont notamment dénoncé la colonisation et l'occupation israélienne ainsi que les expulsions
forcée de Palestiniens. پاریس، لیون، لیل، استراسبورگ و جمعیت‌هایی اومدن تظاهرات کردن شنبه در خیابون‌های چند شهر فرانسوی در حمایت از فلسطین و در فردای همون روزی که انستوقاسیون اجرا شده یک فراژیل یعنی شکننده و ناپایدار و سست، سسلفو یعنی آتش بس. میگه یه آتش بس سستی ناپایداری اومده اجرا شده بین اسرائیل و حماس و در این درگیری حدود 260 کشته داده و تظاهرات کننده ها به خصوص اومدن چی رو محکوم کردن؟ کلونیزاسیون یعنی استعمار و لوکوپاسیون اشغال اسرائیلی ها، مخصوصا اکسپولزیون یعنی اخراج فخسه اجباری فلسطینی ها رو اومدن محکوم کردن. بریم سراغ خبر آخر. La dernière actualité. Tous en terrasse, une passion française. همه در تراس، یک شور و شوق فرانسوی. C'est incontestablement ce qui manquait le plus aux Français ces derniers mois, s'installer en terrasse et commander à boire ou à manger. C'est désormais possible pour le plus grand bonheur de tous. L'occasion de revenir sur l'histoire d'amour entre les Français et leur bistrot, qui ne date pas d'hier. Nous irons également à la rencontre d'Alain Fontaine, chef du restaurant Le Mousturet et président de l'Association française des maîtres restaurateurs. Il revient sur l'organisation mise en place et les défis qui attendent les acteurs de la restauration après 7 mois de fermeture des établissements. خب انکونتستابلومون یعنی بدون شک. میگه بدون شک این شور فرانسوی خب همه دلشون براش تنگ شده بوده و این رو کمبود رو در خودشون احساس میکردن. در این ماهای گذشته نشستن توی تراس و کمانده یعنی سفارش دادن، ابواق به منظور نوشیدن، او امانژه یا برای مانژه یعنی خوردن. میگه که الان دیگه ممکنه و امکان پذیر شده برای همه و این یک شور و شوق بزرگ هست برای همه و فرصت این دوباره به وجود اومده که برگردن مردم به داستانهای عشقی بین فرانسوی ها و بیستروهاشون. بیسترو تقریبا مثل کافه و در واقع بار میتونه باشه که میگه خب این تاریخش فقط برای دیروز نیست، یعنی مربوط به گذشته نیست. میگه همچنین ما یه ملاقاتی هم خواهیم داشت با آلن فونتن، رئیس رستوران مستوغه و رئیس انجمن رستورانداران فرانسوی و اینکه اونها برگشتن برای اینکه ساماندهی کنن و در واقع روبرو بشن با دفی یعنی چالش هایی که بعد از 7 ماه بسته بودن این مجموعه ها میخوان باهاش روبرو بشن و در انتظار این چالش ها هستن. این از خبر امروز ما. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین. اگر چنل رو سابسکرایب ندارین حتما اون رو سابسکرایب کنین، علامت زنگوله رو بزنین، تیترهای مهم خبرها رو برای من کامنت کنین که من راجبشون صحبت کنم. لایک و کامنت فراموش نشه. مرسی. au revoir.